سلام. رسیپی امروز طرز تهیه یه ترشی خوشمزه هستش. پیاز ترشی که جزء یکی از ترشی‌ها و چاشنی‌های محبوب ما ایرانی‌ها هستش. قبل از شروع خیلی خوشحال میشم که همین الان ویدیو منو لایک کنید و منو سابسکرایب کنید. بریم که درستش بکنیم. دوستان عزیزم، اگه کسی ازتون پرسید که کدوم ترشی از همه راحت‌تر درست میشه، با اطمینان بگیم پیاز ترشی. واقعا راحت درست میشه و موادی هم که لازم داریم فقط پیاز، حالا یا سفید یا قرمز، یه مقدار نعنا، یک کوچولو سیر، سرکه و یه مقدارم نمک. همین. برین میوه فروشی، میدون تره بار، سوپر میوه، هر جایی که میخواین، همه برمیدارن پیازای متوسط و درشت رو انتخاب میکنن برای غذاشون. شما اون پیازای ریزی که اون تمونده رو شروع کنین جمع کردن. سعی کنین پیازاتون یه دست باشه، هیچ فرقی هم نداره پیاز قرمز یا پیاز سفید. فقط وقتی که دارین انتخاب میکنین پیازا رو دست بزنین، نرم نباشه که توشون پوسیده باشه. پیازا رو همونجوری بندازین توی آب خیس بخوره. بعد از اون بعد سرکه رو بجوشونید. ببینید میتونید سرکه سفید استفاده کنید یا سرکه قرمز. من راستش رو بخواین سرکه از سیر ترشی قبلی مونده بود، همون رو شروع کردم به جوشیدن. چه اشکالی داره؟ من بارها گفتم باید از وسایلی که داریم استفاده بکنیم. یکی از راههایی که ترشیاتون یه ترشی خوبی پیدا میکنه و سرکه نمیزنه گلو رو اینه که از سیب استفاده کنید. من از سیر ترشی قبلیم چند تا سیب داشتم، وقتی که یکم سرکم جوشید سیبا رو بهش اضافه کردم. فقط وسط سیبا رو حتما بگیرید. توی این مرحله به اندازه 1-2 قاشق مربا خوری نمک اضافه میکنید و اگر نعنا خشک دارین یا نعنای تازه دارین، هر کدومه که دارین اضافه کنید به سرکتون. میتونین از سرکه سفید استفاده کنید. بعد یه مقدار توش آب لبو بریزین. یه قرمزی خوشگلی به پیاز ترشیتون میده. بهتره بذارین که پیازاتون 1-2 ساعت خیس بخوره. اگر نه همون موقع شروع کنین پوست گرفتن. فقط توجه کنید ته پیاز رو از ته نگیرین، چون پیازا بعد وقتی که توی سرکه میره باز میشه از هم. ته پیاز رو یه مقدار بذارین باشه. چون پیازا رو گذاشتین خیس بخوره دیگه چشاتون اشک ازش نمیاد، خیالتون راحت باشه. یه مقدار ممکنه بیاد، بیشتر نمیاد. ته پیازو پس تا ته نمیبریم، میذاریم ته پیاز باشه، فقط در حد تمیز کردن تهش رو میگیریم. بعد سر پیازم با چاقو به اندازه 0.5 تا 1 سانت یه برش کوچیک میدیم. چرا این کار رو میکنیم؟ به خاطر اینکه وقتی که پیاز ترشیمون داره آماده میشه سرکه به خوردش بره و اینجوری وقتی که آماده شد و پیاز ترشیتون رو گاز زدین، قشنگ تا اون لایه های درونیش پیاز ترشیتون درست شده است. دیدین بعضی از پیاز ترشی ها رو میخوریم وسطش انگار خامه، پیاز خام دارین میخورید. اگه این کارو کنید دیگه پیاز ترشیتون اون مدلی نمیشه. ببینید پیازا رو من نمیذارم خیلی خشک بشه. به جاش سرکه رو میذارم، از روی گاز برش میدارم و صبر میکنم تا دماش به حدی برسه که وقتی دستمو میکنم توش دستم خیلی نسوزه و بتونم به اندازه 1-2 ثانیه نگه دارم. بعد وقتی که به این دما رسید پیازا رو میندازم توش و میذارم بمونه تا کاملا سرد بشه سرکه. از تا الان چند تا نکته داشتیم. یکی اینکه میتونین از سرکه سیر ترشی یا پیاز ترشی قبلیتون استفاده کنید. میتونید از سرکه سفید استفاده کنید، به جاش یک کم آب لبو بریزید تا یه پیاز ترشی خوش رنگ داشته باشید. و مورد بعدی اینه که پیازا رو توی سرکه گرم بندازین و بذارین یکم بمونه تا سرکه کاملا خنک بشه. عزیزان من چون که در راستای استفاده از موادی که توی آشپزخونه اضافه مونده اومدم از سرکه سیر ترشیم استفاده کردم، دیگه سیر نریختم توی این پیاز ترشی. اما شما اگر از سرکه ساده استفاده میکنید، اگر سیر تازه دارین حتما وقتی که پوست بکنید و وقتی که پیازا رو توی سرکه میندازین اون سیرا هم بندازین توی سرکه. اگر سیر خشک دارین پوست بکنید و توی مرحله بندازین توی اون دبه ترشیتون. توی این مرحله میتونید بهش فلفل تند اضافه کنید، فلفل قرمز پودرش رو اضافه کنید و کمی پودر نعنا اضافه کنید. ببینید من همون سیبا رو که توی سرکه جوشوندم دوباره انداختم توی دبه ترشیم، چون خود سیب یه سرکه خیلی خوبی ایجاد میکنه. همین دیگه تموم میشه. در نهایت هم وقتی که کاملا
پیازاتون رو توی دبه ترشیتون ریختین، سرکه رو روش بریزین. سرکه باید تا بالای بالا بپوشونه پیازاتون رو و بعد دوباره حدوداً یه قاشق چایخوری، 1-2 قاشق چایخوری نمک روش بپاشین. بعد روی دبتون رو اصلا نباید هوا بگیره. من کم نعنا هم میبینی، نعنای منم قدیمیه دیگه، فکر کنم آخرای عمرشه، بعد نعنای جدید بخرم. این از این پودرای آماده بود، اشتباه کردم خریدم. همیشه آدم خودش باید نعنا رو درست کنه، خوش کنه. نعنا ریختم، یکم نمک ریختم و بعد یه پلاستیک یا یه سیلیفون بکشین روش و بعد در رو محکم ببندین و بذارین توی جای خنک و تاریک حداقل 2 هفته بمونه و بعدش هم بیارین بیرون با پلو قیمه، پلو قرمه سبزی یا آبگوشت بزنین بر بدن. نوش جان. خوشحال میشم ویدیوی منو همین الان لایک کنید و اگه منو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید. متشکرم. نوش جان.